سلام، مهندس فرید نیا هستم از آموزشگاه معماری پایدار. در این ویدیو میخوام مراحل ایده پردازی اسکیس ساختمان‌های آینده بر اساس فرم‌های اتفاقی رو با در نظر گرفتن حوزه‌های معماری روز دنیا توضیح بدم. من در این اسکیس از نخ‌های نسوزی استفاده کردم که برای گریل کردن مواد غذایی در فر یا باربیکیو کارایی داره. این رشته نخ‌ها رو به مداد رنگی بافتم و سر دیگه اونها با طول‌های متفاوت آزاده. پرتاب کردن مداد بر روی شیت آبرنگ باعث ایجاد فرم‌های اتفاقی از پیچش نخ‌ها میشه. در معماری امروز فرم‌های طبیعی و تصادفی مثل فراکتال‌ها و ساختارهای ارگانیک میتونن الهام بخش طراحی معماری آینده باشن. برخلاف فرم‌های هندسی خشک، ما با استفاده از طراحی مولد و مواد نوین میتونیم سازه‌هایی با فرم‌های نرم، سیال و تطبیق پذیر بسازیم. حوزه‌هایی از معماری که در این زمینه فعالیت میکنن شامل Aleatory Architecture، معماری بر مبنای اتفاق، Generative Design، تولید فرم بر اساس الگوریتم‌های محاسباتی، Biomimetic Materials، ساختارهای خودترمیم و همچنین میتوان به رعایت اصل تنسگریتی، سیستم‌های کشبستی در ساخت و ساز نیز اشاره کرد. من در این اسکیس سعی کردم رشته‌های نخ‌های نسوز خودشون راهشون رو پیدا کنن و اتفاق باعث خلق فرم ها بشه. فرم های ارگانیکی که از پیچش نرم ریسه های نخ به دور هم یا در امتدادهای نامنظم ایجاد میشن به آرامی میتونن فضاهایی برای زندگی، حرکت و یا مکث خلق کنن. ریچارد تیلر معتقده که دید انسان به زبان بصری فراکتال های طبیعت عادت کرده. مغز با دیدن این فرم ها احساس راحتی میکنه و استرس کاهش پیدا میکنه. این فرم ها مثل برگ ها و شاخه های گیاهان، ابرها یا فرم های تصادفی روی یک سطح هستند. مطالعات نشون داده که مناسب ترین بعد فراکتال برای کاهش استرس عدد بین 1/3 تا 1/5. به طور خلاصه اگر فرم‌های ساختمان به درستی با ذهن و بدن انسان سازگار بشن، معماری فضا بر احساس تعلق به اون مکان و احساس آرامش از بودن و تصمیم گیری برای بازگشتن به اون مکان تأثیر مثبت میذاره. در این اسکیس ریسه های نخ متصل به مداد رنگی رو میتونیم مانند یک رشته های سازه‌ای انعطاف پذیر و سیال در نظر بگیریم که بعد از اینکه به آرامی از روی سطح پرتابی به بالا کشیده میشن و کانسپت مورد تایید رو در فضا شکل میدن، با پاشیدن موادی بر روی اونها پایدار شده و در حالت ایدئال نگرانه تر میتونن مانند درخت در برخی از قسمت ها رشد کنند و مانند یک گیاه زنده به سوی آسمان و محیط اطراف خود حرکت داشته باشند. در این صورت برپایی بلندترین برج‌های دنیا هم در چند روز میسر خواهد شد.
سعی میکنم این حوزه‌های مطالعاتی جدید رو با ارائه جزئیات بیشتر در مراحل تکوین این اسکیس به شما توضیح بدم تا علاوه بر این که خسته کننده نباشه بتونیم ازشون راهکارهای جدیدی در تکمیل این ایده پردازی کسب بکنیم. Aleatory Architecture، معماری بر مبنای اتفاق یا معماری آل-آتوریک. در این معماری عدم قطعیت و تصادفی بودن به عنوان یک اصل طراحی پذیرفته میشه و در آن عناصر ساختاری به صورت تصادفی و غیر قابل پیش بینی ترکیب میشن. بر اساس شانس در طراحی و ساخت بنا تاکید داره و از نظم و هندسه سنتی فاصله میگیره. معماران در این سبک اجازه میدن که عناصر ساختاری به شکلی تصادفی در کنار هم قرار بگیرند. فرم نهایی بنا بر اساس ترکیبی از عوامل تصادفی و اراده معمار شکل میگیره. هدف از این رویکرد ایجاد فضاهایی است که از نظر بصری جذاب و غیر منتظره باشه و تجربه‌ای متفاوت از معماری رو برای کاربران ایجاد بکنه. بدین ترتیب مواد ساختمانی میتونن رفتار و واکنش خودشون رو نسبت به شرایط محیطی شکل بدن. برای این نوع معماری میتونیم به پروژه راک پرینت چاپ سنگی اشاره کنیم، یعنی ساختمان سازی با کابل و سنگریزه. بدون هیچ گونه ملاتی برای اتصال، هیچ گونه قالب بندی برای فرم دادن احجام. اینجا نظم از طریق بی‌نظمی کنترل شده تولید میشه. هدف من از توضیح دادن پروژه راک پرینت این هست که به شما دوستان گرامی این پیام رو برسونم که برای رسیدن به مسیری نو در خلق معماری آینده باید کمی از چارچوب‌های معماری امروز گذر کنیم و به این مسئله هم بیاندیشیم که بدون ملات و با نیروهای خاص مواد قادر به چسبیدن و فرم داده شدن هستند و این یک واقعیته که به صورتی خاص، البته در ابعادی کوچک، در پروژه راک پرینت به منصه ظهور رسیده. پروفسور فابیو گرامازیو در این باره میگوید شما باید جسور باشید اما در عین حال به اندازه کافی شایسته باشید تا نشانه‌های مختلف زمان را بخوانید، آنها را با هم ترکیب کنید و در نهایت یک زیست بوم ایجاد کنید که در آن این همکاری بتواند موفق شود. همکار ایشان پروفسور ماتیاس کوهلر در مورد منابع الهام بخش پروژهشان میگوید الهامگیری این پروژه از کنفرانس‌های علمی در مورد پارازیت بوده است. بدین صورت که مواد خاصی تحت تاثیر نیروی قرار می‌گیرند و بعد از اثر این نیرو بر روی آنها دیگر قادر به حرکت نمی‌باشند و برای مدت کوتاهی پایدار می‌شوند و هنگامی که تأثیرات این نیرو متوقف می‌گردد ماده دوباره سیال شده و از موقعیت استقرار خود می‌تواند کنده و جابجا گردد. در این پروژه با سوالات و چالش‌هایی روبرو هستیم که آیا می‌توان یک ماده را به صورت موقت به یک ساختمان تبدیل کرد و سپس به ماده خامی که قبلا بوده تبدیل شود؟ چگونه می‌توان در آینده ساختمان‌ها را بدون هدر دادن منابع زیاد یا تخریب مصالح در روند ساخت و ساز ایجاد کنیم؟
برای خلق ایده ها باید بتونید از متریال ها و مواد متفاوت اسکیس ها و احجام متفاوت بسازید، زیرا وقتی که شما شروع به ساختن میکنید، پروسه تبدیل تصاویر ذهنی شما به یک فضای کالبدی کم کم شکل میگیره و به مرور زمان این تکمیل تر خواهد شد. فقط فکر کردن به معماری آینده و نقاشی کشیدن از اونها کافی نخواهد بود، زیرا در بین احجامی که ساخته میشه فضاهایی شکل میگیره که اصلاً ساخته شدن اونها در داخل برنامه‌های نرم افزاری و یا در تصورات یک فرد امکان پذیر نیست. فضاهای اتفاقی خلق میشه که شاید بتونه معماری آینده رو متحول بکنه. همراه با خلاقیت هایی که انجام میدید باید مطالعاتی در زمینه علوم روز داشته باشید تا ببینید که کدوم از اونها به ایده های شما نزدیکتره و میتونید در پروسه تکمیل ایده پردازی خودتون از اونها استفاده کنید. برای اینکه اسکیس ساختمان های آینده با فرم های اتفاقی از رشته های نخ و یا به تعبیری از کابل های تشکیل شده، بهتره که با سیستم تنسگریتی یا سیستم های کشبستی هم از نظر علمی آشنا بشیم. رعایت اصل تنسگریتی در ساخت و ساز. تنسگریتی ترکیبی از دو کلمه تنشن کشش و اینتگریتی یک پارچگیه. در این سیستم اجزای تحت فشار مانند ستونها در داخل یک شبکه پیوسته از اجزای کششی مانند کابل‌ها معلق هستند و به دلیل توزیع یک نواخت نیروها می‌تواند بارهای سنگین رو تحمل کنه و در عین حال انعطاف پذیر و سبک باشه. یک پارچگی این گروه از ساختارها مرتبط با تعادل کشش‌های داخلیه. در این سیستم عناصر فشاری متمایز در داخل شبکه کششی شناور هستند. چنین ساختارهایی به طور خودکار موقعیتی از تعادل پایدار رو ایجاد می‌کنند و با یک پیکربندی انرژی الاستیکی ذخیره شده رو به حداقل می‌رسونند. خواص ارتجاعی و غیر خطی با حرکت سیال مانند دارند که نتیجه یک پارچگی تمام اجزاه. نمود ساختار تنسگریتی در طبیعت تار عنکبوت و روش پیله کرم ابریشم هست. تنسگریتی یعنی ساختارهایی که با ترکیب دقیق نیروی کشش و فشار شکل پایداری تولید کنند. این اصل نه تنها در سلول‌ها و بافت‌ها شبیه سازی میشه، بلکه ایده‌های سازه‌ای برای معماری‌های انعطاف پذیر رو الهام میده.
شاید روزی یک ربات بزرگ رشته‌های سازه‌ای انعطاف پذیر و متحرک یک برج رو که از یک سر به میله‌ای ثابت شدند رو در آسمان بچرخونه و بر روی بستر قرارگیری اون بیاندازه. این کار رو بارها و بارها با الگوریتم‌های فضایی متفاوت و متغیرهای بیشمار تکرار کنه و در لحظه‌ای که اتفاق نامیده میشه به کانسپتی مورد قبول برسه. در اون هنگام آرام میله رو به سمت آسمان حرکت بده و مسلمه که صدها فرم متفاوت در این مسیر پیچیده ایجاد خواهد شد. در اینجا برای سبکی سازه یا برای سیالیت اون و هزاران دلیل موجه دیگه موادی هوشمند به صورت ژل یا اسپری بر روی این تارهای معلق انعطاف پذیر پاشیده بشه و وقتی همه چیز در زمان پایدار و ثابت شد، حرکت، انعطاف پذیری و هزاران آیتم دیگه محدود شد تا امکان ایجاد فضای معماری میسر بشه، کانسپتی بی‌نظیر خلق میشه. دوستان عزیز من، معماران باید ایده پردازی کنند، باید کانسپت های دور از ذهن بزنند، زیرا معماری یعنی ساختن، نه فقط برای امروز. یک معمار باید صدها سال آینده رو در خلق فضای حال در نظر بگیره، زیرا چیزی که ساخته میشه باید بمونه و جوابگوی نیازهای انسانهای فردا هم باشه. هزاران آیتم در شکل‌گیری فضای معماری میتونه متأثر باشه. یک معمار باید مطالعات مردم شناسی داشته باشه، مطالعات جامعه شناسی داشته باشه، از اقتصاد، از ایدئولوژی، از فرهنگ مردمان اون سرزمین اطلاع داشته باشه تا چیزی که ساخته میشه به انسانها احساس تعلق به فضا رو بده، نه اینکه بعد از مدتی ساختمانها به صورت متروکه رها بشن و چاره‌ای جز تخریب اونها باقی نمونه.
با توجه به پیشرفت‌های علمی در مواد انعطاف پذیر و هوشمند میتونیم تصور کنیم که در آینده سازه‌هایی بسازیم که با دمیدن ملات و یا استفاده از ژل‌ها فرم‌های سیال و نرم معماری‌های زیبا بیافرینند. درست مثل یک ارگانیسم زنده سازه‌ها خودشون شکل بگیرند و تغییر کنند. فرم‌های تصادفی فقط بازی ذهن نیستند، اونها دعوتی هستند برای نگاه دوباره به طبیعت، به ماده و به مکانهای بی‌نهایت معماری آینده. اگه دوست دارید ایده های منحصر به فرد خودتون روزی صورت واقعی بگیره، پس بهتره با این اسکیس ها شروع بکنید. شما هم با رشته های نخ کانسپت های بی‌نظیری بزنید و تجربه خودتون رو از انجام این اسکیس برای من بفرستید.